تیتر اول امشب: اعدام 2 زندانی بلوچ در زاهدان، فضای امنیتی در بخش‌هایی از شهر و حضور سنگین ماموران در بیرون زندان. افزایش تنش دیپلماتیک بین مسکو و واشنگتن در پی ادعای حملات سایبری روسیه به نهادهای دولتی آمریکا. آمریکا 2 کنسولگری باقی مانده‌اش در روسیه را تعطیل می‌کند. و شکست تلخ پرسپولیس در دوحه، رقابتی جنجالی و نفسگیر که با 2 گل پنالتی 2-1 به نفع حریف کره به پایان رسید. امشب اسم پرسپولیس رو هم زیر ذره میبریم. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. فعالان بلوچ میگن 2 زندانی بلوچ بهنام ریگی و شعیب ریگی که جرم اونها شورش مسلحانه علیه حکومت اعلام شده در زندان زاهدان اعدام شدن. این فعالان درباره وضعیت 3 محکوم به اعدام دیگه که ممکنه حکمشون به زودی اجرا بشه هم ابراز نگرانی شدید کردن. ایران یکی از بیشترین اعدام‌های جهان رو داره. علیرغم اعتراضات و کارزارهای گسترده داخلی و بین‌المللی، جمهوری اسلامی همچنان به اعدام‌های سوال برانگیزش ادامه میده. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اما پیش از همه رحیم بندویی، فعال سیاسی و عضو حزب مردم بلوچستان اینجا در استودیو با ما. آقای بندویی، چه می‌دونیم در مورد این 2 نفری که اعدام شدن و نام‌های دیگری که در خطر هستن کیان؟ با سلام. 2 نفر از اینا به اسامی بهنام ریگی و شعیب ریگی که پسرعمو هستن با عموشون حامد ریگی، اینا به اتهام حمله مسلحانه برای درگیری مسلحانه با نیروهای نظام و 2 نفر دیگه که مشخص نیست، آقای الیاس قلندرزی و حسین دهواری، دیروز برداشتن توی قرنطینه و امروز این 2 نفر 2 تا جوان به اسم بهنام ریگی و شعیب ریگی رو اعدام کردند و برای اون حامد ریگی چون با هم دیگه بودن اونم بعید نیست هر آن مثل اعدامش مطرح بشه، ولی در هر صورت اون 2 نفر دیگه هم که هستن توی صف اعدام هستن و متاسفانه در کل شما فرمودید که ایران بالاترین آمار رو داره در ارتباط با اعدام‌ها و متاسفانه بلوچستان به نسبت جمعیتش توی ایران بالاترین باز اعدام‌ها رو داره. در ظرف همین هفته 9 نفر کشته و زخمی شدن به خاطر تیراندازی مستقیمی که در واقع به اینها شده بدون اینکه اصلا مشخص بشه مسائلشون چی هست و چی نیست. و در ارتباط با اون 5 نفر دیگه هم معلوم نیست که برای چه اتفاقی بیفته. خب شما یادتون هست، من فکر کنم بسیاری، حالا نمیدونم شما، در سال 1392 16 نفر جوان رو از زندان بیرون آوردن به خاطر اعدام انتقام جویانی که نسبت به اون کسانی که سر مرز کشته شده بودن و رسما هم آقای مرزی اعلام کرد که اعدام انتقام جویانه است. بنابراین متاسفانه سیاستی که الان رژیم اونجا داره حسب فیزیکی است، بنا به هر دلیل و بهانه‌ای. قبلا هر کسی رو اعدام می‌کردن تحت عنوان برچسب مواد مخدر. الان با توجه به اینکه در ایران حکم اعدام ممنوع شده، هنوزم اعدام‌های مواد مخدر در ارتباط با جوانای بلوچ ادامه داره و در این حال الان اگر نخوان کسی رو به اون خاطر اعدام کنن، برچسب‌های بغی و بغاوت و به هر حال مخاربه با خدا اینا دارن بهش. ممنونم. رحیم بندویی، فعال سیاسی و عضو حزب مردم بلوچستان اینجا در استودیو با ما. معاون مقابله با عرضه ستاد مبارزه با مواد مخدر ایران ناصر اصلانی میگه مصرف مواد مخدر در ایران نگران کننده است. اون همینطور از افزایش اعتیاد به مصرف شیشه خبر داده. معاون اجتماعی مؤسسه کادراس، مؤسسه‌ای که تحقیقاتی در زمینه مواد مخدر انجام میده، فرزانه سهرابی هم میگه ایران در زمینه مصرف مواد مخدر اولین کشور در جهانه و رشد سالیانه اعتیاد در ایران 8% که از میزان رشد جمعیت که حدود 1% هم بیشتره. اعتیاد در ایران سالانه به مرگ دست کم 4000 نفر منجر میشه. ستاد مبارزه با مواد مخدر میگه این دومین علت مرگ در ایران بعد از تصادفات جاده‌ای. پارسال هم سازمان پزشکی قانونی ایران گفته بود میزان مرگ و میر ناشی از سوء مصرف مواد مخدر در ایران 20% افزایش پیدا کرده. به گفته ستاد مبارزه با مواد مخدر در ایران، اینا به ترتیب 4 ماده مخدری هستند که در این کشور بیشتر از همه مصرف میشن، یعنی تریاک، حشیش، هروئین و شیشه. اونجوری که در این آمارها اومده اعتیاد به آسیب‌های اجتماعی دیگه هم دامن میزنه. از جمله گفته شده 65% موارد همسرآزاری عاملش اعتیاد بوده. آمار رسمی ستاد مبارزه با مواد مخدر در ایران میگه تا سال 97 حدود 3 میلیون معتاد در ایران بوده که نسبت به سال 90 2 برابر شده. دکتر شهرام حسام بختیاری، متخصص روانپزشکی و رئیس مرکز روانپزشکی و درمان اعتیاد دی از تهران با ماست. آقای دکتر حسام بختیاری، چه داره اتفاق میفته در ایران؟ همیشه به هر حال این بحث اعتیاد بوده، اما به نظر میاد که الان هم
مواد صنعتی مصرفش بیشتر شده و هم تعداد کسانی که دارن رو میارن به اعتیاد به مواد مخدر. بله، ممنون از دعوتتون. خب همونطور که فرمودین در خبرها، متاسفانه اعتیاد به طور کلی آمارش رو به رشد هست و افزایش پیدا کرده. تعداد مبتلایان به طور روند صعودی داره افزایش پیدا میکنه و تو متاسفانه از سنین پایینتر افراد مبتلا میشن به اعتیاد و آشنا میشن با مصرف مواد. و همینطور که سالهای وابستگی به مواد در یک فرد افزایش پیدا میکنه، طول مدت اعتیادش افزایش پیدا میکنه، لاجرم مجبوره که از ماده قوی تری استفاده بکنه برای اینکه بتونه خودش رو تحریک بکنه و مرکز پاداش مغز یا همون مرکز لذت رو بتونه با افزایش دوز یک ماده و بعد وقتی که افزایش دوز جواب نده با اضافه کردن یک ماده جدید بتونه اون حالت نشگی و لذت رو بیشتر کنه و مرکز پاداش و لذت مغزش رو بتونه تحریک بکنه و حس کنه که حالت عادی داره یا اینکه بتونه خودش رو در حالت نشگی نگه داره. بنابراین مجبور از مواد قوی‌تری استفاده بکنه بعد از اینکه یک ماده جواب نداد. بنابراین الان ما می‌بینیم که مصرف شیشه خیلی برای اینکه یک ماده هست خیلی قوی هست افزایش پیدا کرده برای اینکه فرد بتونه مرکز لذت مغزش رو افزایش بده و الان ما می‌بینیم که اغلب بیماران به چند ماده مبتلا هستن. معمولاً حشیش و عرض کنم تریاک و هروئین اینها در ابتدا هستن، بعداً ترکیب قوی‌تر مثل شیشه اضافه میشه. دکتر شهرام احسان بختیاری در تهران. ممنونم از شما. دکتر احسان بختیاری در تهران، پوزش میخوام به خاطر کیفیت بد صدا. دولت آمریکا به کنگره این کشور خبر داده که قصد داره 2 کنسولگری باقی مونده‌اش رو در روسیه ببنده. به این ترتیب حضور دیپلماتیک آمریکا فقط به سفارتش در مسکو محدود میشه. حالا نزدیک به 3 دهه بعد از پایان جنگ سرد، این سردترین رابطه بین دو کشوره. آمریکا مدعی نفوذ گسترده هکرهای روس در نهادهای دولتی شده. رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه، براش آرامش حقوقدان کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. با آقای سفروف شروع می‌کنم. آقای سفروف، هر از گاهی به خصوص در ایالات متحده مدارک ارائه میدن نهادهای دولتی این کشور که نشون میده هکرهای روس دارن تلاش میکنن به دستگاه‌های انتخاباتی، به دستگاه‌های دولتی آمریکا نفوذ بکنن. فکر میکنید که این چه نشون میده به ما از ماهیت حکومت کرملین؟ ببینید، من فکر میکنم که امریکا مثل همیشه بلاف میزنه و واقعیت نداره اون داستانهایی که الان برای جامعه جهانی پیشنهاد میکنه. توی چند روز آخر اتفاقاتی که رخ داد، اگر اونها رو ما کناری هم بگذاریم، صحنه کاملا روشن میشه. شما ببینید چند روز قبل از این سازمان ناتو روسیه را همچون دشمنی را شماره 1 برای خودش برای دهه تا 2030 اعلام کرد. شما میدونید که سازمان ناتو یک شعبه پنتاگونه و هر چی که امریکا بگه همون رو تایید میکنه و همون رو دستور برای خودش تایید میکنه. و دوم نکته که اینجا هست، وزیر امور خارجه امریکا مایک پامپئو دیروز اعلام کرد که روسیه دشمنی امریکاست. ببینید تا حال در سیاست‌های 10 ساله آخر امریکا کلمه دشمن استفاده نمی‌شد در این مقامات عالی رتبه امریکا. اونها اگر خیلی سعی می‌کردن میگفتن رقیبی ماست. الان به صراحتاً به راحتی آقای پامپئو میگه که روسیه دشمنی امریکاست. البته اون یک اشاره هم کرد که چین دشمنی اصلی هست، ولی امکانات و جایگاه روسیه رو کم نمیگیره. بله. این دوم نکته. نکته سوم، کنسولگری‌های خودش رو در یکاترینبورگ و ولادیوستوک داره تعطیل میکنه. این نشونی اون داره که یک استراتژی جدید علیه روسیه داره شکل میگیره با بهانه آن که این کارها انجام بشه و تحریم‌های جدیدی رو روی روسیه باز بکنه و زندگی آقای بایدن را اینقدر سخت و دشوار بکنه که در 4 سالی آینده اصلا اون نتونه به نقطه امروز برگرده. من فکر می‌کنم که کاملا این نکته اصله.
آقای آرامش، جالب است آقای سفروف اشاره کرد به گفته‌های وزیر خارجه آمریکا آقای پومپو، ولی در عین حال خود رئیس جمهوری آمریکا توییتایی کرده، خودتون همین کمی پیشتر بر من فرستادید و به نظر میاد که آقای ترامپ اونقدر موضوع روسیه رو جدی نمی‌بینه. حالا بحث این که آقای ترامپ گهگاهی به عنوان معاون سخنگوی کاخ کرملین عمل میکنه یا نه، اون بحثش جداست. اما ببینید، جمهوری فدراتیو روسیه یک حکومتی است غیر عادی. بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی و بعد از به انزوا رفتن اون قدرت سیاسی و تا حدی قدرت اقتصادی جماهیر شوروی، روسیه عملا دیگه قابل رقابت نبود با آمریکا در سطح بین‌المللی. فقط دو تا الان نگاه بکنید، دو تا شاخصه بزرگ اقتصاد از لحاظ صادراتشون، اول انرژی است، بعدم تسلیحات هم عملا به کشورهای جهان سوم. یعنی اقتصاد و از لحاظ فساد اقتصادی روسیه رو به یک کشور تقریبا جهان سومی تبدیل میکنه. شما اگر نگاه بکنید در چارت های مختلف، در حتی از ویکی‌پدیا یا چارت CIA، ببینید که از لحاظ درآمد سرانه کشوری است تقریبا در سطح گابون. خب میمونه چی؟ میمونه اون موقع برای اینکه بتواند نفوذ سیاسی و نفوذ امنیتی داشته باشه، به بازی خراب کنی و قاعده شکنی بپردازد. چطور؟ دخالت در انتخابات کشورهای آزاد، ترور افرادی که مخالفان خود کاخ کرملین هستند در کشورهای آزاد. چندین بار در خاک اتحادیه اروپا، در همین لندن اتفاق افتاده و بعد از اونم تقویت، تسلیح و تطمیع کشورهای مثل حکومت جمهوری اسلامی، مثل کشوری مثل حکومت جمهوری عربی اسد و کشورهای دیگه است. یعنی به عنوان یک بازیگر فرامنطقه‌ای غیر مسئول، حکومت آقای پوتین این کار رو انجام میده. از لحاظ اقتصادی نمیتونن رقابت بکنن، از لحاظ علمی نمیتونن رقابت بکنن، اما خب از لحاظ بازی خراب کنی کارایی میکنن که غیر مسئولانه است. حالا نظر داشته باشید آقای فرزاد، این هک کردن اتفاقی نبوده که دیروز بیفته ما دیروز بفهمیم. 6 ماه بوده که در بسیاری از نهادهای دولتی و غیر دولتی این نرم افزار به قول معروف گسترده شده بوده. شما ببینید چه خطرهای انسانی میتونه این داشته باشه اگر دست کسی میافتاده یا اگر کسی بوده که به قول معروف به صورت نادرست‌تر از این استفاده میکرده. این اعمال باید متوقف بشه. دولت آقای بایدن هم به شدت و حدت جلوی این یاغیگری‌های پوتین و جمهوری فدراتیو روسیه و اون مال اونها خواهند وایساد. آرش آرامش اینجا در استودیو با ما و رجب سفروف در مسکو. ممنونم از هر دوی شما آقایون. پرسپولیس با شکست 2-1 مقابل اولسار هیوندای کره جنوبی این بار هم نتونست قهرمان باشگاه‌های آسیا بشه و برای بار دوم نایب قهرمان آسیا شد. طلسمی تقریباً 30 ساله برای تیم‌های ایرانی که به دست پرسپولیس هم شکسته نشد. امشب پرسپولیس رو زیر ذره‌بین میبریم که سالها برای حفظ نام باشگاهش جنگیده. خیلی ها اعتقاد دارن حکومتی ها به پرسپولیس میگن پیروزی. این شیطنت حتی گاهی تو مجله های ورزشی رسمی ایران هم دیده میشه و حتی کار به شکایت و شکایت کشی هم کشیده. اما برای اینکه بدونیم چرا پرسپولیسی ها این همه روی این اسم پرسپولیس تعصب دارن، باید به تاریخ این تیم نگاهی بندازیم. باشگاه پرسپولیس سال 1342 به دست یک قهرمان بوکس که از آمریکا برگشته بود تأسیس شد، علی عبده. باشگاهی که در واقع زیر مجموعه شرکت CRC بود. مؤسسان CRC خواهر محمد رضا شاه، ارتشبد محمد خاتمی و علی عبده بودند. بولینگ عبده هم که الان مجموعه ورزشی شهید شمرانه در واقع متعلق به همین CRC بود. بعد از انقلاب بنیاد مستضعفان مصادره‌اش کرد و اسمش رو هم عوض کرد. اما تاریخ پا گرفتن تیم فوتبال پرسپولیس به انحلال تیم فوتبال شاهین ارتباط مستقیم داره. تیم شاهین سال 46 منحل شد. اینکه چرا منحل شد خودش قصه طولانی و دراز دیگه است. شاید شنیدید که میگن تیم شاهین ضد شاه و انقلابی بود. واقعیت اینه که این انقلابی بودن بیشتر رو سکوها و بین طرفدارا بود، وگرنه بنیانگذاران شاهین هم با دربار شاه برو و بیا داشتن. تیم شاهین که منحل میشه بیشتر بازیکناش میان پرسپولیس و چون مردم شاهین رو یه تیم مردمی میدونستن، پرسپولیس محبوب دلها شد. روز سلطانی برای مایلی کهن بلند و کشیده برای عباس کارگر، حالا روی سینه پروین، فرصت برای شوت.
این گل علی پروین بود که یکی از بهترین های پرسپولیس توی اون سالها بود. پرسپولیس سال 1348 رو با مربیگری دهداری که اون هم از شاهین اومده شروع میکنه و شونه به شونه تاج، استقلال فعلی، قدرت‌های اول فوتبال ایران میشن. سال 52 جام تخت جمشید را میفته. حضور تیمسار خسروانی در رأس کادر تیم تاج باعث شده بود که پیش از انقلاب در ذهن بسیاری از هواداران پرسپولیس تیمی برخواسته از طبقه ضعیفتر جامعه و متعلق به مردم باشه و تاج وابسته به نظام شاهنشاهی. حتی پرویز قلیچخانی که 2 سال عضو تاج بود در مصاحبه با کیهان ورزشی مدعی شد بازیکنان تیم تاج حق انتخاب داور رو هم داشتن. البته قلیچخانی اون موقع یه فعال سیاسی هم بود و البته از بهترین های تیم ملی. یا از اون جالبتر سهراب سپهری شاعر و نقاش معروف ایرانی هم در یک نامه‌ای که به کیهان ورزشی نوشته بود از داوری به نفع تاج گلایه کرده بود. البته سهراب سپهری نه تاجی بود و نه پرسپولیسی. یه پاس فنی اونجا میده با خود مسلم و سلمان استارت میزنه میفرسته روی دروازه خالیه پرسپولیس قهرمان اولین و سومین دوره جام تخت جمشیده. دوره ششم جام تخت جمشید به انقلاب 57 میخوره و ناتموم میمونه. عبده به آمریکا برمیگرده و تغییرات انقلابی به نام تیم‌های فوتبال هم میرسه. سال 1359 تاج شد استقلال. پرسپولیس تا 3 سال پرسپولیس موند، اما سیاست ولکن فوتبال ایران نبود. 31 خرداد سال 60 بعد از مرگ مصطفی چمران مقامات خواستن که برای بزرگداشت او نام پرسپولیس رو به چمران تغییر بدن. بازیکن اما مخالف بودن تا اونجا که به نشونه اعتراض جلوی هما تو زمین نرفتن و 3-0 بازی رو باختن. سازمان تربیت بدنی عقب نشینی میکنه. سال 65 پرسپولیس زیر نظر بنیاد مستضعفانه. بنیاد مستضعفان میخواد که نام پرسپولیس آزادی بشه. اسفند سال 65 بالاخره پرسپولیس به تغییر نام رضایت میده یا دست کم مجبور میشه که رضایت بده و اما نه به آزادی که در شعار استقلال آزادی جمهوری اسلامی بعد از استقلال میاد، بلکه به نام پیروزی. برای هواداران اما پرسپولیس فقط روی کاغذ پیروزیه. اینم بگم که من اصلا فوتبالی نیستم و واقعیتش نه استقلالیم و نه پرسپولیسی. سال 70 روزهای اوج پرسپولیس. باشگاه دوباره رفته زیر پوشش سازمان تربیت بدنی. 4 بار قهرمان لیگ برتر، 2 بار قهرمان جام حذفی و با بازیکنان مثل علی دایی، مهدی مهدوی کیا، علی کریمی، مهرداد میناوند و احمد رضا عابدزاده ستون فقرات تیم ملی هم بود. سالهایی که البته فوتبال آشکارا و عیان به سیاست آغشته شده بود تا حدی که در انتخابات سال 76 پرسپولیس که حالا پیروزی بود به طور رسمی اعلام کرده از علی اکبر ناطق نوری حمایت میکنه و اون طرف استقلال از محمد خاتمی. هرچند داربی 20 تیر 78 یعنی 2 روز بعد از حادثه کوی دانشگاه نشون داد که سکوهای ورزشگاه آزادی سیاسی نیستن. 90 دقیقه بازی بدون یک شعار سیاسی. کمرنگی که البته بعد از 88 و در دهه 90 کمی به ورزشگاه‌ها برگشت. درسته که حال و هوای بازیکن‌ها و هواداران همچون قبل از انقلاب اونقدر سیاسی نیست، اما بازیکن‌ها و هواداران همیشه روی یک چیز پافشاری کردن و اون نام پرسپولیس بود و بالاخره فروردین سال 91 دادگاه به نفع پرسپولیس رأی میده و پیروزی دوباره میشه پرسپولیس. پرسپولیس یکی از پرطرفدارترین و پرافتخارترین تیم‌های ایرانه. چه حیف که عنوان قهرمانی باشگاه آسیا امروز به افتخاراتش اضافه نشد. پرسپولیس اما اینقدر سمج هست که بالاخره این طلسم رو هم بشکنه. خب مستقیم بریم به دوحه قطر. همکارم رضا محدث از این شهر با ماست. رضا این چه بازی بود آخه؟ فرداد متاسفانه واقعا اتفاقی که خیلی ها منتظرش بودن، میلیون ها طرفدار تیم فوتبال پرسپولیس و خیلی طرفداران استقلال که شاید دوست داشتن به عنوان نماینده ایران پرسپولیس ببره، این اتفاق نیفتاد. اما فرداد شاید اون چیزی که تحت شعاع قرار داده بود مسابقه امروز رو، پخش مستقیم مسابقه فوتبال بود از طریق کانال اینستاگرام AFC فارسی و اینکه 4,600,000 نفر، بیش از 4,600,000 نفر حساب کاربری ویژه در اینستاگرام رفتن و این
بازی رو از اونجا تماشا کردن. عادل فردوسی پور 2-3 طبقه پایینتر از اونجایی که من و احسان اکبری نشسته بودیم حضور داشت. خیلی جالبه بدونید که 809,000 نفر لایو رو داشتن نگاه میکردن در نیمه اول و رکورد خاص خودش رو زد. باید بگم که در نیمه دوم این اتفاق افتاد که مسدود کرده بودن دسترسی خیلی ها رو از طریق تلفن همراه و دیگر اینترنت ها نتونسته بودن بازی رو ببینن. فرداد مسئولان AFC اینجا واقعا خونشون به جوش اومد و با ما که صحبت میکردن برگزار کنندگان از اینکه تلویزیون جمهوری اسلامی سالهاست داره دزدی میکنه و به صورت غیر قانونی این بازی ها رو پخش میکنه واقعا ناراحت بودن و میگفتن شاید با این کار بتونن با این روش بتونن یه راهی بکنن که برای خودشون این رو در اختیار بینندگان و علاقمندانی که دوست دارن بازی رو ببینن قرار بدن. فردات هم البته من میدونم واقعا طرفدار هیچ تیم فوتبالی نیست، فقط پلی استیشن بازی میکنه. این رو باید در آخر حتما میگفتم. ممنونم از رضا محدث در مرکز شهر در دوحه قطر با ما. تصاویر اختصاصی هم داریم از حال و هوای بعضی از طرفداران پرسپولیس در تهران که نظرشون رو بین دو نیمه بازی که نتیجه هنوز 1-1 مساوی بود به ما گفتن. من فکر کنم این بازی رو ما اینجاییم، بازی بعدی رو همون بازی که استقلال باز گل‌گهر داره میزنه ما با بایر مونیخ ان شاءالله. لیورپول بهتره. لیورپول بهتره. آره من فکر می‌کنم که توی این چند سال ما واقعا یه فینال رو باید ببریم. حقمونه چون واقعا تلاش کرده پرسپولیس و این هوادارا انرژی گذاشتن و فکر می‌کنم به حال کل مردم ایران خوبه این مسئله. میشد گل نخوریم. قبلش داور راستو میزد اساسا ولی نیمه اول بعد تموم نشد، همون 1-1 تموم شد، مساوی تموم شد و هر چی بره بازی سمت آخر شانس ما برای بردن بیشتر میشه. ان شاءالله میبریم. نیمه اول تا الان خیلی خوب بوده. دقیقه 45 بی‌نظیر بود. منتها خب یه گل رو خوردیم. منتظریم که بهترین روزمون امروز بگیریم. بین دو نیمه ایم و خیلی اوضاع بازی جذاب و قشنگه ولی متاسفانه چند تا موقعیت بد از دست دادیم. مهتاب قلیزاده روزنامه‌نگار و یکی از هواداران پرسپولیس از تهران با ماست. خانم قلیزاده فقط به من حس و حالتون رو بگید اون دقیقه 46-47 که دیگه تقریبا نیمه اول تموم شده بود، 1-0 هم پرسپولیس جلو بود، وقتی که تو پنالتی گل رو خورد چه حالی داشتید؟ طبیعیه واقعا. نکته‌ای که کاملا طبیعی اینه که هر هواداری و هر طرفدار فوتبالی موقعی که تیمش میبازه موقعیت براش خیلی دراماتیک و دردناک میشه. ما مستثنا نبودیم، اینجا همه خیلی ناراحت شدیم. اما اون چیزی که ما رو خیلی خوشحال میکنه اینه که ما در 4 سال گذشته 3 بار بین 4 تا تیم برتر آسیا بودیم و 2 بار در فینال حضور داشتیم و این یک افتخار ملی هست برای ما و این رو پرسپولیس تونسته در واقع محقق بکنه. به هر حال هوادارهای پرسپولیس الان من اینجا همراهشون هستم خیلی ناراحتم و معتقدن که این فینال منصفانه‌ای نبود به دلیل اینکه حریف کره‌ای ما در کوران مسابقات بود و ما مدت‌ها بود که فینالیست شدنمون مشخص شده بود. از طرف دیگه ناراحت از اشتباهات فردی هستن بچه‌ها، اینکه گله دارن از این اشتباهات فردی که باعث باخت پرسپولیس شد. این هم خیلی چیز عجیبی نیستش به خاطر اینکه انگار از نظر ذهنی فوتبالیست‌های ما خودشون رو در موقعیت قهرمانی نمیدن. به هر حال نکته آخر این که ما با 3 تا بازی عقب افتاده تو لیگ برمیگردیم و جایگاه اصلی خودمون رو پس میگیریم. مهتاب قلیزاده در تهران، ممنونم از شما. همطور که دیگر مهمانان هم گفتن، عادل فردوسی پور فینال مسابقات جام باشگاه‌های آسیا بین دو تیم پرسپولیس و اولسان رو در لایو اینستاگرام کنفدراسیون آسیا از دوحه گزارش کرد و در مدت کوتاهی از زمانی که اعلام شد قرار عادل این بازی رو گزارش کنه، تعداد دنبال کننده های صفحه AFC در اینستاگرام به بیش از 2.5 میلیون نفر رسید. در حین بازی گزارش های منتشر شد از اختلال به دسترسی به اینترنت در ایران و همینطور دسترسی به خود اینستاگرام. بخشی از گزارش فردوسی پور رو ببینیم وقتی بازی هنوز بدون گل بود. 2 دیگه 0-0 مساوی پرسپولیس در برابر اولسان هیوندای فینال لیگ قهرمانان آسیا در سال 2020. الجنوب در کشور قطر شهر دوحه. همکارم مزدک میرزایی اینجا با ماست. مزدک، خیلی ها گفتن که برنده اصلی این مسابقه
عادل فردوسی پور بود. بله حتما همینطوره. به هر حال از اسفند سال 97 که به شکلی عجیب و نامشخص این برنامه را از روی آنتن گرفتن، میگم که لحظه به لحظه محبوبیت عادل بیشتر شد، به این خاطر که حالا یه نقش اپوزیسیون هم ایفا میکنه یه جورایی برای هواداره فوتبال. همه دوست دارن که گزارشش رو بشنون و خب کلا تو هر کشوری و علل خصوص توی ایران هر چیزی که ازشون گرفته بشه میرن به دنبالش و فکر میکنم که امروز نشون داده شد که عادل به ناحق گرفته شده از این کشور، از این در واقع مجموعه و همه دوست دارن که بازمون رو ببینن، گزارشاشو بشنون و برنامه خوبش رو ببینن. 2.5 میلیون نفر فالوور AFC شاهد همین مدعا است. ممنونم از تو همکارم مزدک میرزا اینجا در استودیو. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.